عزیزم، درود و مهر. امیدوارم حال دلتون عالی باشه. کالجوش یه غذای سنتیه که قدمت زیادی داره و از نظر ارزش غذایی هم کلسیم بالایی داره. هرچی از خوشمزگی این غذا بگم کمه. بریم که این کالجوش سنتی سه سوته رو با یه طعم متفاوت با هم دیگه درست کنیم. مواد لازم: گوجه فرنگی، گردوی خرد شده، پیاز، کشک رقیق شده، رب، نعنای خشک و ادویه هم شامل فلفل سیاه، زردچوبه، پودر گشنیز و نمک هستش. من اندازه های دقیق و داخل دیسکریپشن براتون نوشتم. حالا پیازی که داشتیم به صورت خلالی نازک ریزش میکنیم. ببینید برای این غذا هرچه پیازتون نازکتر باشه خیلی بهتره. حالا من پیازی که داشتم و کاملا ریزش میکنم و میذارمشون کنار. حالا گوجه فرنگی که داشتیم به هر روشی که راحت ترین کاملا پورش کنید. من با استفاده از رنده درشت کاملا پورش میکنم و بعد میذارم کنار. این غذای من برای 4 نفر هستش. حالا شما بر اساس تعداد نفراتون باید موادتون رو کم و زیادش کنید. حالا من این میذارم کنار و داخل تابه یک قاشق غذاخوری کمی بیشتر بهش کره اضافه کردم و بعد از اینکه داغ شد پیازی که داشتم و بهش اضافه کردم. حالا هم میزنم تا کاملا پیاز من با کره مخلوط بشه و بعد میذارم تا کاملا تفت بخوره. ببینید این کالجوش در شهرهای مختلف روش پخت مختلفی داره. برای همین این روشش کاملا جدید و متفاوته که حتما امتحان کنید و از طعمش لذت ببرید. حالا من اینجا دیگه میذارم تا پیازهام کمی نرم بشن و بعد از اون تفت بخورن که اینجا دیگه پیازهای من کاملا ببینید بیش از حدم دیگه نباید تفت بدید. به این اندازه که رسید کافیه. حالا ببینید از ادویه ها فقط تو این مرحله ما زردچوبه و پودر گشنیز رو بهش اضافه میکنیم. فلفل و نمک رو برای مرحله بعدی هستش. حالا من هم میزنم تا ادویه ها با پیاز مخلوط بشه و میذارم عطر ادویه ها کمی آزاد بشن. و حالا نعنا خشکی که داشتم و بهش اضافه میکنم و میذارم یه تفت کوچولو بخوره با شعله خیلی کم، به هیچ عنوان زیر حرارت زیاد نباشه. و بعد از اینکه یه تفت کوچولو خورد گردوی خرد شده رو بهش اضافه میکنیم. ببینید برای همین گفتم که توی همون مرحله اول باید روغن کمتری استفاده کنید، چون اینجا گردو اضافه میشه، گردو خودش روغن پس میده، برای همین باید از روغن کمتری استفاده بشه برای این غذا. حالا به مدت 4 تا 5 دقیقه با حرارت کم باید این مواد رو هم بزنید تا گردو روغن خودش رو کاملا پس بده. و حالا پوره گوجه فرنگی که داشتیم و بهش اضافه میکنیم و هم میزنیم تا با هم دیگه کاملا مخلوط بشن. ببینید برای این غذا بعضیا دوست دارن مثل آبگوشت نون داخلش بریزن و بخورن، بعضیا دوست دارن بذارن حالت سفت بشه. این دیگه کاملا سلیقه‌ایه که شما دوست دارید که به چه اندازه این آب گوجه فرنگی کشیده بشه. حالا من به مدت 10 دقیقه سرش رو نیم باز گذاشتم و بعد 10 دقیقه برداشتم که آب گوجه فرنگی کشیده شده بود. حالا توی این مرحله فلفل سیاه و نمک رو بهش اضافه کردم و دوباره هم میزنم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. این کالجوش خوشمزه شهر اصفهان درست میکنن، کرمان درست میکنن و همچنین دامغان. اگر عزیزان از این شهر این ویدیوی منو میبینن برام کامنت بذارن و از روش پختشون بهم بگن ممنون میشم. حالا من اینجا سر تابر گذاشتم و دوباره بعد از 10 دقیقه برداشتم و دیگه ببینید کم کم این آب گوجه فرنگی کشیده شده و حالا ما باید بهش رب گوجه فرنگی رو اضافه بکنیم
که من بهش اضافه میکنم و همین قسمت وسط تابه میریزم و کمی هم میزنم تا بوی خامی رب گرفته بشه و رب کمی رنگ خودشو باز بکنه و بعد از اون با بقیه مواد ترکیبشو میکنم. این غذا با این که گوشت نداره ولی انقدر لذیذه که مطمئنم درست کنید چندین کاسه ازش میخورین، بی نهایت طعم لذیذی داره دیگه، من هرچی بگم کمه. حالا دیگه اینجا کاملا رب من تفت خورد و من با بقیه مواد کاملا مخلوطش میکنم. ببینید دیگه گردو قشنگ روغن خودشو پس داده، چقدرم غذا خوش رنگ و رو شده. و حالا نوبت دیگه اضافه کردن کشک رقیق شدهمونه. ببینید زمانی که کشک رو میخوان اضافه بکنین زیر حرارتتون رو خیلی کم بکنید و بعد بهش کشک رو اضافه بکنید و به مدت 2 تا 3 دقیقه تونتون هم بزنید تا کشکتون با بقیه مواد مخلوط بشه، وگرنه اینکه احتمال داره کشکتون بریده بشه اگه زیر حرارت زیاد باشه. حالا من اینجا کاملا هم میزنم. بعد از اینکه کشک رو مخلوط کردید با تقریبا به مدت نیم ساعت با حرارت کم باید بذارید تا این غذای شما دیگه کاملا جا بیفته. ببینید دیگه من تقریبا اینجا چشیدم دیدم که نمک غذام کمه، دوباره نمک بهش اضافه کردم. دیگه بعد از این بهش زمان میدم تا کاملا پخته بشه. امیدوارم از این ویدیو منم خوشتون اومده باشه. این کالجوش یا کله جوش خوشمزه رو درست کنید، در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگر ویدیو هم دوست داشتین لطفا لایک کنید، برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. دیگه ببینید بعد از نیم ساعت کاملا آماده شد و که دیگه من سرو شده این غذا رو براتون میذارم. ببینید دیگه کاملا آب گوجه کشیده شده. اینم سرو شده این غذای خوشمزه. جای همه دوستان خالی. مرسی که مثل همیشه همراه من بودید. تا درودی دیگر، بدرود.